راز ازدواج‌های پیامبر چیه؟ چرا حقیقت این ازدواج‌ها رو پنهان می‌کنن؟ المؤمنین حضرت خدیجه مطلقه بودن؟ عایشه واقعاً 9 ساله بود؟ پیامبر با عروسشون زینب بنت جحش ازدواج کردن؟ چرا 13 همسر داشتن؟ تو منظومه عشق تاریخ با حقیقت و دقت روایت میشه و امروز قراره همه شبهات رو با استناد به منابع معتبر مثل جلاء العیون، الارشاد، بهار الانبار، طبقات الکبری، سیرت ابن هشام و تاریخ طبری باز کنیم. تا آخر بمونید تا ببینید چرا المؤمنین حضرت خدیجه مطلقه نبودن، عایشه 9 ساله نبود و زینب عروس پیامبر نبود. داستان تو قرن هفتم تو مکه شروع میشه. جامعه‌ای غرق در تاریکی جاهلیت، جنگ‌های قبیله‌ای بی‌انتها، سنت‌های ظالمانه و زنانی بیوه که هیچ پناهی نداشتند. پیامبر رسول خدا رسالتی عظیم داشتند: نشر توحید، اتحاد قبایل پراکنده و رحمت به مظلومی. ازدواج‌هاشون فقط یه پیوند عاطفی نبود، یه نقشه الهی بود برای تغییر تاریخ. این ازدواج‌ها چند هدف بزرگ داشتند. اول، اتحاد سیاسی با قبایل قدرتمند مثل بنی امیه، بنی هلال و بنی مخزوم برای تقویت پایگاه اسلام تو حجاز و نجد. دوم، حمایت اجتماعی از زنان بیوه و یتیمانشون که تو جاهلیت هیچ ارزشی نداشتن. سوم، اصلاح سنت‌های جاهلی مثل ممنوعیت ازدواج با همسر مطلقه پسرخوانده. چهارم، رحمت انسانی برای آزادی زنان اسیر و حفظ کرامتشون. تو عرب جاهلی چند همسری یه امر عادی بود، نه فقط بین اعراب بلکه بین اشراف روم و ایران. تو آیه از سوره احزاب آمده که خدا به پیامبر اجازه داد برای اهداف دینی و اجتماعی بیش از 4 همسر داشته باشند. اما تو آیه دیگه از سوره احزاب سال 8 هجری خدا فرمود که از این پس ازدواج با زنان دیگر یا جایگزینی همسران برایت جایز نیست. این حکم برای این بود که بعد از فتح مکه وقتی قبایل به اسلام گرویده بودند، پدران دیگه دختراشون رو به پیامبر هدیه نکنند و بار مسئولیت روی دوش پیامبر نیاد. پیامبر بعد از این آیه هیچ همسر جدیدی نگرفتند. اگه این ازدواج‌ها برای شهوت بود، چرا تو جوانی از 25 تا 50 سالگی فقط با المؤمنین حضرت خدیجه زندگی کردند؟ چرا تو پیری با زنان بیوه و سال خورده مثل سوده 56 ساله، سلمه 62 ساله و میمون 51 ساله ازدواج کردند؟ چرا همسرانشون رو بین زندگی اشرافی و ساده زیستی مخیر کردند و فرمودن اگه دنیا رو میخواین بیاین تا شما رو با خیر و نیکی رها کنن؟ همسر اول خدیجه. داستان از قلب مکه شروع میشه. 15 سال قبل از بعثت، 2 ماه و 25 روز بعد از بازگشت پیامبر از سفر تجاری شام. المؤمنین حضرت خدیجه بنت خویلد، بانوی ثروتمند، نجیب و آبرومند قریش، تو کاروان تجاری شام با پیامبر آشنا شده. میسره غلامشون از صداقت، امانت، حسن خلق و درستکاری پیامبر تعریف کرد. خدیجه که هیچ وقت قبل از پیامبر ازدواج نکرده بودن، خودشون از طریق کنیز نفیسه پیشنهاد ازدواج دادن. پیامبر 25 ساله بودن و خدیجه 27 یا 28 ساله، نه 40 سال. شبهه 40 سالگی یه تحریف تاریخیه. خدیجه تو زمان ازدواج بین 25 تا 28 سال داشته. این ادعای 40 سالگی برای کم کردن مقام والای خدیجه در برابر دیگر همسران، به ویژه عایشه، ساخته شد که با جعل روایات سعی کرد خودش رو برتر نشون بده. سن 27 یا 28 سال با زندگی پر انرژی خدیجه، مدیریت تجارت بزرگشون و فرزندآوری مثل حضرت فاطمه زهرا کاملا منطبقه. تو اون زمان تولد چند فرزند برای زنی 40 ساله بعید بود. شبهه مطلقه بودن. برخی ادعا میکنن خدیجه قبل از پیامبر با مردی مثل عتیق ابن عابد یا ابوهاله ازدواج کرده بودن. این شبهه قاطعانه رد میشه. خدیجه هیچ وقت قبل از پیامبر همسر دیگه ای نداشتن و اولین و تنها ازدواجشون با پیامبر بود. این شبهه برای کاهش مقام خدیجه که به عنوان طاهره شناخته میشد ساخته شد. زینب، رقیه و کلثوم که گاهی به خدیجه نسبت داده میشن، احتمالاً فرزندان
حاله خواهر خدیجه بودن که پیامبر بعد از فوت حاله اونا رو به عنوان ربیبه یعنی فرزند خوانده بزرگ کردن. خدیجه اولین زنی بودن که به پیامبر ایمان آوردن و تمام ثروتشون از کاروانهای تجاری تا املاک رو برای نشر اسلام دادن. پیامبر فرمودن خدا بهتر از خدیجه به من نداده. وقتی مردم منو تکذیب کردن، او تصدیقم کرد. وقتی تحریم شدم، با ثروتشون کمکم کرد. و خدا از او فرزندانی به من داد که از دیگر زنانم نداد. تا وقتی خدیجه زنده بودن، پیامبر هیچ همسر دیگه ای نگرفتن. سال 10 بعثت تو محاصره شب ابیطالب تو 65 سالگی بر اثر آسیب‌های شدید روحی و جسمی ناشی از سنگباران، ضربات مشرکان و آزارهای قریش در دفاع از پیامبر شهید شدن و تو قبرستان معلات دفن شدن. فرزندانشون قاسم و عبدالله که تو مکه فوت کردن و حضرت فاطمه زهرا بانوی دو عالم. دومین ازدواج پیامبر با سوده بود. زنی 55 یا 56 ساله بیوه سکران بن عمری شد. سکران از پیشگامان صدر اسلام بود، اما به خاطر فشار قریش به حبشه هجرت کرد، اونجا مسیحی شد و مرد. سوده بی سرپرست موند و تو خطر شکنجه یا قتل توسط قریش بود. پیامبر تو 53 سالگی چند ماه قبل از هجرت به مدینه باهاشون ازدواج کردن تا کرامتشون رو حفظ کنن و از بازگشت اجباری به کفر نجاتشون بدن. این ازدواج یه پناه الهی برای زنی آبرومند بود که به خاطر ایمانش همه چیز رو فدا کرده بود. سوده 4 سال تنها همسر پیامبر بود و زندگی ساده‌ای داشت. سال 50 یا 54 قمری تو اواخر خلافت عمر وفات
و تو بقیع دفن شد. همسر پنجم زینب بنت خزیمه. زینب بنت خزیمه ملقب به ام المساکین به خاطر مهربونی بی‌نظیرش به فقرا و دردمندان سال 3 هجری با پیامبر ازدواج کرد. قبلاً 2 همسر داشت. از طفیل ابن حارث طلاق گرفت و عبیده ابن حارث یا عبدالله ابن جحش تو جنگ احد سال 3 هجری شهید شد. زینب فقیر و بی سرپرست شده بود و پیامبر برای حفظ آبرو و حیثیتش باهاشون ازدواج کرد. این ازدواج جنبه رحمت و حمایت اجتماعی داشت. زینب فقط 3 تا 8 ماه بعد از ازدواج زنده موند و سال 3 هجری تو بقیع وفات کرد. جز ام المؤمنین حضرت خدیجه تنها همسری بود که تو زمان حیات پیامبر رحلت کرد. همسر ششم ام سلمه. سال 4 هجری ام المؤمنین حضرت ام سلمه هند بنت ابی امیه تو 62 سالگی با پیامبر 58 ساله ازدواج کرد. قبلاً همسر عبدالله ابن عبدالاسد معروف به ابو سلمه بود که از پیشگامان اسلام بود. ابو سلمه تو جنگ احد سال 3 هجری مجروح شد و 8 ماه بعد سال 4 هجری شهید شد. ام سلمه با 4 یتیم عمر، زینب، سلمه و دره بی سرپرست. به پیامبر فرمودن سن من از همه شما بیشتره و از یتیمان سرپرستی میکنم. این ازدواج جنبه عاطفی، رحمت و سرپرستی داشت. ام سلمه بعد از ام المؤمنین حضرت خدیجه با فضیلت ترین همسر پیامبر بود. فعالیت‌های سیاسیش تاریخ ساز شد. به معاویه نامه نوشت و برای لعن حضرت علی شماتتش کرد و گفت لعن علی علیه خدا و ملائکه است. تو جنگ جمل سال 36 قمری به عایشه هشدار داد که جنگ علیه حضرت علی رو ترک کنه، چون خدا به همسران پیامبر امر کرده تو خونه هاشون بمونن. نیت شوم طلحه و زبیر برای جنگ جمل رو به حضرت علی اطلاع داد و به ایشون کمک کرد. از حضرت فاطمه زهرا در برابر دروغ‌های ابوبکر درباره ارث فدک دفاع جانانه کرد و گفت فدک حق زهراست و ابوبکر با این کارش ظلم کرد. ام سلمه سال 61 قمری تو 84 سالگی آخرین همسر پیامبر بود که وفات کرد و تو بقیع دفن شد. حقیقت عایشه و نقشه منافقین شوکتون کرد. قرار راز ازدواج پیامبر با عروسشون زینب بنت جحش رو باز کنیم. فکر میکنی حقیقت چیه؟ تو کامنت ها بنویس و لایک کن. همسر هفتم زینب بنت جحش. سال 5 هجری زینب بنت جحش تو 38 سالگی با پیامبر ازدواج کرد. قبلا همسر زید ابن حارثه پسرخوانده پیامبر بود. شبه میگه پیامبر وارد خونه زید شدن، زینب پشت پرده بود. باد پرده رو کنار زد. پیامبر زینب رو دیدن و عاشقشون شدن. زید همون لحظه رسید و زینب رو طلاق داد تا با پیامبر ازدواج کنه. این داستان جعلیه. زینب دختر عمیمه عمه پیامبر بود و از کودکی تو خونه پیامبر بزرگ شده بود. قبل از وجوب حجاب سال 5 هجری پیامبر بارها زینب رو دیده بودن. عجیبه که تو 50 سالگی ناگهان عاشقشون بشن. اگه پیامبر زینب رو میخواستن هیچ مانعی نبود. این ازدواج برای زینب و خاندانش افتخار بود. زینب از اشراف قریش غرور داشت و نمیتونست با زید که بنده آزاد شده پیامبر بود زندگی کنه. زید از خود بزرگبینی زینب خسته شده بود. به پیامبر شکایت کرد و خودش خواست زینب رو طلاق بده. پیامبر بارها به زید گفتن همسرت رو نگه دار، ولی زید طلاق داد. تو آیه از سوره احزاب اومده که خدا فرمود وقتی به زید گفتی همسرت رو نگه دار، ولی خدا چیزی رو که آشکار میکنه پنهان میکرد. این ازدواج به دستور خدا بود تا سنت جاهلی منع ازدواج با همسر مطلقه پسرخوانده باطل بشه. این ازدواج نشون داد که پسرخوانده پسر واقعی نیست و همسرش میتونه بعد از طلاق با کس دیگه ازدواج کنه. این یه نماد برابری بود، چون زینب از قریش با بنده آزاد شده ازدواج کرده. زینب از اولین مهاجران مدینه بود. به فقرا انفاق میکرد و میگفت خدا منو به ازدواج پیامبرش درآورد و آیه‌ای درباره من نازل کرد که تا قیامت خونده میشه. سال 20 قمری اولین همسر پیامبر که بعد از رحلت ایشون وفات کرد تو بقیع دفن شد.
همسر هشتم، جویریه بنت حارس. سال 5 یا 6 هجری جویریه بنت حارس، بیوه مسافه یا مالک ابن صفوان که تو غزوه بنی مصطلق سال 5 هجری کشته شد، اسیر شد. جویریه کنیز یکی از مسلمان‌ها شد و از پیامبر کمک خواست. پیامبر آزادش کردن و باهاش ازدواج کردن. این ازدواج حکمت‌های بزرگی داشت. بعد از این ازدواج 206 اسیر قبیله بنی مصطلق آزاد شدند، چون مسلمان‌ها نمیتونستن خیشان همسر پیامبر رو برده نگه دارن. این کار خیلی از افراد قبیله بنی مصطلق رو مسلمون کرد، چون به پیامبر نزدیک شدن. این ازدواج پیوند با بنی مصطلق، قبیله قوی در نجد، رو محکم کرد و به صلح کمک کرد. جویریه زنی پاکدامن و با متانت بود. سال 56 قمری تو بقیع وفات کرد و تو همون قبرستان دفن شد. همسر نهم، حبیبه. سال 6 یا 7 هجری حبیبه رمله بنت ابی سفیان تو 37 تا 40 سالگی با پیامبر ازدواج کرد. قبلا همسر عبیدالله ابن جحش اسدی بود، از پیشگامان اسلام و مهاجران به حبشه. عبیدالله تو حبشه مسیحی شد و مرد و حبیبه با دخترش حبیبه بی سرپرست موند. نمیتونست به مکه نزد پدر مشرکش ابو سفیان برگرده. پیامبر از حبشه غیابی خواستگاری کردن و نجاشی پادشاه حبشه این عقد رو جاری کرد. حبیبه به همسری پیامبر افتخار کرد. این ازدواج 2 حکمت داشت. پیامبر از رنج‌های حبیبه در راه اسلام باخبر شدن و پناهش دادن. این ازدواج خاندان ابو سفیان، دشمن سرسخت اسلام، رو به دین نزدیک کرد. ابو سفیان گفت محمد دامادیه که رد نمیشه و جای دیگه گفت پشت این مرد به زمین نیاد. حبیبه شیفته پیامبر بود. وقتی ابو سفیان برای تمدید صلح حدیبیه به مدینه اومد، حبیبه نذاشت رو تشک پیامبر بشینه و گفت تو مشرک و نجسی، این مسند برای پاکترین انسان هاست. اما بعد از شهادت پیامبر مسیرش تغییر کرد. وقتی عثمان ابن عفان سال 35 قمری کشته شد، حبیبه پیراهن خونالودش رو با نعمان ابن بشیر برای معاویه برادرش به دمشق فرستاد. این کار آتش حمله معاویه به مقر حکومتی حضرت علی رو شعله‌ور کرد. معاویه از این پیراهن برای تحریک شامیان علیه حضرت علی سوء استفاده کرد و جنگ سفین رو در سال 37 قمری راه انداخت. این اقدام حبیبه که به خاطر تعلق قبیله‌ای به بنی امیه و خویشاوندی با عثمان پسر دایش بود، نشون دهنده انحرافش از مسیر حق بود. حبیبه عاقبت خیر نشد، چون با این کار به دشمنی با حضرت علی کمک کرد. سال 42 یا 44 قمری تو مدینه یا دمشق وفات کرد و مروان ابن حکم، حاکم بنی امیه تو مدینه، بر جنازش نماز خوند که نشون دهنده نزدیکی حبیبه به بنی امیه تو سالهای آخر عمرشه. همسر دهم، صفیه بنت حوی بن اخطب. سال 7 هجری صفیه بنت حوی بن اخطب از قبیله بنی نظیر با پیامبر ازدواج کرد. قبلا 2 همسر داشت. سلام بن مشکم قریظی که طلاقش داد و کنانه ابن ربیع که تو جنگ خیبر سال 7 هجری کشته شد. صفیه اسیر شد و پیامبر آزادش کردن و باهاش ازدواج کردن. این ازدواج چند حکمت داشت. پیامبر صفیه رو از ذلت اسارت نجات دادن و کرامتش رو حفظ کردن. این ازدواج دوستی بین مسلمونا و یهودیان خیبر ایجاد کرد و باعث آتش بس شد، چون یهودیان به همسر پیامبر احترام می‌ذاشتن و به اسلام نزدیک شدند. ازدواج با صفیه که از خاندان برجسته
که خدا فرمود نباید پیامبر را آزار بدین و بعد از او با همسرانش ازدواج کنین. این حکم برای حفظ احترام پیامبر، جلوگیری از سوءاستفاده سیاسی و باور به همسری ابدی همسران با پیامبر تو بهشته. مثلا اگه کسی با همسر پیامبر ازدواج میکرد، ممکن بود ادعای جانشینی پیامبر کنه که این خطر سیاسی داشت. تو آیه ای از سوره احزاب اومده که همسران پیامبر مادران مؤمنانن. اما این عنوان فقط یه حکم شرعی برای منع ازدواج مؤمنان با همسران پیامبر بعد از رحلت ایشون. این لقب به معنای مادر معنوی یا جایگاه والای معنوی نیست، بلکه صرفاً یه قانون شرعی برای حفظ حرمت پیامبره. برخی همسران مثل عایشه و حفصه با آزار پیامبر و دشمنی با حضرت علی تو جنگ جمل نشون دادن که این عنوان فضیلت ذاتی نداره. حبیبه هم با ارسال پیراهن عثمان به معاویه به جنگ علیه حضرت علی کمک کرد و عاقبت به خیر نشد. فقط المؤمنین حضرت خدیجه و المؤمنین حضرت سلمه به خاطر ایمان، فداکاری و دفاع از اهل بیت جایگاه ویژه دارن. آیه تطهیر فقط برای حضرت علی، حضرت فاطمه زهرا، حضرت امام حسن و حضرت امام حسین نازل شده و شامل دیگر همسران نمیشه. وضعیت مالی همسران از بیت المال و هدایای صحابه تامین بودن. مثلا المؤمنین حضرت سلمه از بیت المال خرج یتیمانشو میداد. هیچ گزارش تاریخی از فقر اونا نیست. تعداد همسران 13 همسر قطعی هستند: خدیجه، سوده، عایشه، حفصه، زینب بنت خزیمه، سلمه، زینب بنت جحش، جویریه، حبیبه، صفیه، میمونه، ماریه قبطیه و ریحانه. اختلاف درباره 15 یا 18 به خاطر شمارش کنیزانی مثل ماریه و ریحانه است که گاه همسر و گاه کنیز شمرده شدن. حقیقت ازدواجای پیامبر شگفت زدتون کرد. کدوم شبهه جذاب‌تر بود؟ سن عایشه، زینب بنت جحش یا حقیقت المؤمنین حضرت خدیجه؟ تو کامنت ها بنویس و لایک کن. ازدواجای پیامبر نقشه الهی برای اتحاد قبایل، رحمت به مظلومین و جاودانگی اسلام بود. این داستان حقیقت زندگی همسران پیامبر و حکمت‌های الهی رو با تمام جزئیات فاش کرد. لایک کنین، سابسکرایب کنین و تو کامنت ها بگین کدوم حقیقت شما رو شوکه کرد.